عقیده رو توی این جامعه فرو کرده رو گیر بیارم، 70 روش سامورایی میزنم. بعد من جایی نمیدونم دیده باشم گفته باشم من با کسی تو رابطه‌ام که انگ خیانت و همین چرت و پرتا هم به من میچسبه. بابا جم همیشه کسایی تو زندگیتون نگه دارین که لیاقت شما رو داشته باشن. دوستان سلام، به 60 ثانیه دیگه با من خیلی خوش اومدین. امروز میخواییم حواشی کات ارسلان کاشی و دیانا رو که خیلی درخواست داشتیم براتون پوشش بدیم. پس دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا آخر این پست با من همراه باشین. ارسلان و دیانا که معرف حضورتون هستن، دو بلاگر و تیک تاکر معروف اینستاگرامیان که کاپلشون بین مخاطبین اینستاگرام و تیک تاک طرفدارای زیادی داره. اما جدیداً مشکلاتی بین این دو به وجود اومده که باعث ناراحتی فنهاشون شده و به نظر میاد که رابطهشون رو با هم تموم کردن. داستان از جایی شروع شد که ارسلان این استوریو با یه دختر شمالی به اسم هستی میذاره که حواشی زیادی رو ایجاد میکنه. در جواب این استوری دیانا توی کانال تلگرامش میگه از این به بعد منم میدونم چطوری رفتار کنم. به آدم ها زیاد به حامیدی پر رو میشن. پشت دستم رو داغ بکنم اگه دیگه به کسی من اهمیت بدم. پسری که واسه به دست آوردن یه دختر بخواد حرصشو در بیاره کنسله. بعضی از نشدنهای زندگیتون رو بذارید به حساب اینکه اگه میشد خیلی بد میشد. به انرژی ها اعتماد کن. همیشه برام یه چی مهمتر از تو بود. شاید اشتباه میکردم. اون با انتشار این کلیپ میگه همیشه کسایی تو زندگیتون نگه دارین که لیاقت شما رو داشته باشن، چه از لحاظ رابطه چه رفاقت. به نظرم اگه بی احترامی و دوروبازی و هر چیزی تو اون رابطه و رفاقت باشه به درد نخوره و چیزی بجز انرژی بد و اعصاب خردی و حال بدی واسهتون نمیذاره. واسه روح و روانتون ارزش قائل باشید. بعد این پیاما بود که ارسلان هم یه استوری میذاره و اینجوری واکنش نشون میده. اون نوشته این قیافه آدمیه که به خودش قول داده 6 ماه دیگه به خودش افتخار میکنه. تو این شرایط سخت زندگیم میتونم بگم هیچ که نمیتونه تحملم کنه، چون من 2 دقیقه هم برای خودم وقت ندارم چه برسه طرف مقابلم. ولی درست میشه. همه این چیزا هم که میگن تو شرایط سخت زندگیت ببین کی کنارت میمونه چرت و پرته. هیچ که نمیمونه. دلتو خوش نکن. یه روزی یکی رو گیر میاری که میمونه. این استوری هم مخاطب نداره. لطفاً حاشیه سازی نکنید. متن دلی از ارسلان به ارسلان 6 ماه دیگه بود. هرچند ارسلان تو استوریش اعلام کرده که این استوری مخاطب خاصی نداره، اما به نظر میرسه که مخاطب حرفاش دیانا بوده باشه. با نگاهی به پیج این دو نفر میشه فهمید که این دو با اینکه همیشه با هم کلیپ میگرفتن، اما دیگه با هم کلیپ مشترک نمیگیرن. و دیانا با عرفان رضایی و ارسلان هم با یه دختر جدید به اسم هستی کلیپ میگیره که جدیدن هم برای دیدن هستی بدون دیانا به شمال سفر کرده و کلیپ های جنجالی زیادی با هم گرفتن. از پخش این کلیپ ها بود که مخاطبا به ارسلان حمله کردن و گفتن که تو داری به دیانا خیانت میکنی. ارسلان هم چند تا استوری گذاشت و گفت من هیچ وقت نگفتم با کسی تو رابطم که حالا انگ خیانت به هم میچسبونید. من اون آدمی که این عقیده رو توی این جامعه فرو کرده رو گیر بیارم 70 روش سامورایی میزنم. این که یک آدم وقتی زندگیشو وارد فضای مجازی میکنه یعنی اجازه اینو بهت میده که قضاوتش کنی و دخالت کنی تو زندگیش. نه، وقتی یه آدم زندگیشو وارد فضای مجازی میکنه دوست داره اون حس خوبی که خودش دریافت کرده رو با اشتراک اون ویدیو به تو هم برسونه، نه اینکه تو دخالت کنی. اون فقط دوست داره وقتی با اون ویدیو حالش خوب میشده 2 نفر دیگه هم اون ویدیو رو ببینن و حالش با اون ویدیو خوب بشه، نه اینکه تو هر چی از دهنت در میاد توی کامنتا واسش بنویسی، هر جوری که دلت میخواد قضاوتش کنی و هر جوری که دوست داری واسه زندگیش تصمیم بگیری. اون فقط یه ویدیو گذاشته که دوست داره تو بخندی یا خوشحال بشی یا حس خوبی بگیری. بیایید این عقیده ها رو از تو ذهنتون پاک کنید و خودمون شروع کنیم واسه اینکه بتونیم دنیای مجازی بهتری داشته باشیم. به خدا تو زندگیتون تاثیر میذاره. گوش بدید به حرفم. بعد جالبش اینجاست که یه جوری واسه زندگی من بدبخت تصمیم میگیرن که مادر پدرم واسه من تصمیم نگرفتن. بابا به تو چه؟ اوز تپه. واقعا به تو چه؟ به والا من زندگی من وارد فضای مجازی کردم توی این 5 سال اصلا اجازه اینم دخالت رو به هیچ کسی نداده بودم. نمیدونم چی شده جدیدن 1 ماه 2 ماه دارید همش واسه من تصمیم میگیرید.
بابا تو مگه پشت زندگی من خبر داری؟ نداری دیگه، از پشت کوهاش خبر داری؟ نداری. بس ببندن تو. ممنونم. دیگه فکر میکنم خیر سرم 23 سالم شده و میتونم تصمیم بگیرم واسه زندگیم که دو تا آدم دیگه نیام بگن وای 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 وای. بعد من جایی نمیدونم دیده باشم گفته باشم من با کسی تو رابطه‌ام که انگ خیانت و انگ چرت و پرت هم به من میچسبه. بابا جم کو خودتو. بعد دقیقاً همین آدمایی که دخالت میکنن اگر تو زندگیشون دخالت کنی میگن جای سر روی بدن است نه در باسن من، سرتو بذار رو بدن. بابا خفه شو. با وجود همه این حواشی ها دیانا چند شب پیش توی تلگرامش در جواب ناشناسی که پرسیده احساس میکنم این چند روز حالت خوب نیست، اتفاقی افتاده، جواب داده هر وقت حالم خوب نبود بدونید دارم رشد میکنم و تجربه کسب میکنم، میدونم سخته ولی کم کم یاد میگیری بین این آدما چجوری زندگی کنی تا کسی دیگه نتونه قلبتو بشکونه. اون این عکسو هم منتشر میکنه که روش نوشته نمیشه قسمت های سخت رو رد کرد و زد جلو چون همونا به رشد کردنمون کمک میکنن. و در جواب ناشناس بعدی که گفته فقط اینو بدون هر چقدر رشد کردی تو هر لول بالاتر کسی که همیشه پشتت بود رو از یاد نبری. میگه نمیدونم چقدر منو میشناسید ولی من آدمیم که اگه ببینم کسی واسم یه قدم برمیداره من 10 قدم واسش برمیدارم. اگرم میبینید کسی پیشم نیست به خاطر اینه که هر کی به فکر خودش بوده، منم مثل خودشون رفتار کردم. نظر شما درباره این حواشی چیه؟ برامون کامنت کنین. در آخر مرسی که تا آخر این پست همراه من بودین. لطفاً با لایک و کامنت و سابسکرایباتون از کانال ما حمایت کنین. همچنین زنگوله زیر این پست رو فعال کنین تا از پست‌های جدید ما هم با خبر بشین.